سلام دوستای عزیزم، بریم که با هم یک کالباس خشک خیلی حرفه‌ای درست کنیم. طعم و مزه و بافت بی‌نظیری داره و از همه مهمتر این که فوق‌العاده سلامته، چون با مواد اولیه سالم و بدون نگهدارنده تهیه میشه. خیلی راحت و آسونه و هیچ تجهیزات خاصی لازم نداره. اگه شما هم عاشق فست فودید ولی نگران سلامتش و بهداشت مواد اولیه‌ای که توش استفاده میشه هستید، با من همراه باشین تا بتونید هم برای خودتون و عزیزانتون فست فود سالم تهیه کنید، همین که باهاش درآمد داشته باشید. برای درست کردن کالباس خشک اول باید لقمه نمایشی‌هاش رو آماده کنیم. برای لقمه نمایشی باید از گوشت مغز رون گوساله استفاده کنیم و اون رو به قطعات باریک و بلند برخلاف بافت گوشت تقسیم کنیم. ضخامت هر کدوم از قطعات باید 0.5 سانتی متر باشه که مغز گوشت هم راحت عمل‌آوری و طعم‌سازی بشه. وقتی همه گوشت رو به نوارهایی با عرض و طول دلخواه ولی ضخامت حدود 0.5 سانتی متر تقسیم کردیم، گوشت ها رو به مدت حدود 2 ساعت داخل فریزر میذاریم تا به حالت نیمه منجمد در بیاد. حالا همه مواد عمل‌آوری رو که توی دستور گفتم آماده میکنیم، کنار دستمون میذاریم، گوشت رو از فریزر خارج میکنیم، از هم جدا میکنیم، سری پلاستیکی دستگاه همزن رو روش قرار میدیم. تکه های نمایشی گوشتمون رو به همراه فسفات، نمک و نیمی از پوره یخ به مدت 1 ربع تا 20 دقیقه با کندترین سرعت دستگاه میزنیم تا یخ کاملا آب بشه و به خورد گوشت بره. چون کالباس خشک جزء دستورهای اقتصادیه، یعنی میزان بازدهی محصولمون به نسبت گوشتی که داخلش استفاده میکنیم بیشتره. در واقع از پودرها و پروتئین‌های گیاهی استفاده می‌کنیم تا از گوشت واقعی کمتر استفاده کرده باشیم. وقتی تمام یخ به خورد گوشت‌ها رفت و گوشت‌ها کاملا حالت خشک پیدا کردن، استابلایزر، شکر و مابقی یخ رو به گوشت‌ها اضافه می‌کنیم و دوباره با کندترین سرعت دستگاه هم زدن رو ادامه میدیم. برای مخلوط کردن مواد اگر نخواستین از دستگاه استفاده کنید، حتی میتونید با یه لیسک مواد رو به هم بزنید. در واقع باید کل مواد دستور رو به غیر از نشاسته گندم به خورد گوشت ها بدید. برای این کار توی 3 مرحله مواد رو به گوشت ها اضافه می کنیم. هر بار حدوداً 1 ربع تا 20 دقیقه مواد رو هم میزنیم، بعد نیم ساعت داخل یخچال استراحت میدیم و دوباره این کار رو تا 3 دفعه انجام میدیم تا کلیه مواد و یخها کاملا به خورد گوشت برن و گوشتمون کاملا حالت خشک پیدا بکنه. من تو 1 ربع اول هم زدنم نمک، فسفات و نیمی از پوره یخ رو در ابتدا اضافه کردم و بعد شکر، استابلایزر و بقیه پوره یخ اضافه کردم، مخلوط کردم تا کاملا یخ به خورد گوشت ها رفت. نیم ساعت داخل یخچال استراحت دادم. تو مرحله بعد ایزوله سویا و ادویه مخصوص رو اضافه کردم، دوباره 1 ربع مخلوط کردم. بعد از اون نیم ساعت داخل یخچال استراحت دادم و تو مرحله سوم نشاسته سیب زمینی رو اضافه کردم، دوباره 1 ربع مخلوط کردم و بعد گذاشتم داخل یخچال برای حدوداً 12 تا نهایتاً 24 ساعت استراحت کنه. نشاسته گندم رو اصلا توی این مراحل به ترکیب اضافه نکردیم، نگه می‌داریم. بعد از 12 تا 24 ساعت وقتی می‌خواستیم لقمه نمایشی ها رو به خمیر فارش اضافه کنیم، اول نشاسته گندم رو با لقمه نمایشی ها مخلوط می‌کنیم. کاملا که مخلوط شد،
بعد ترکیب رو به خمیر فارش اضافه میکنیم. همونطور که میبینید لقمه نمایشی ها تو کل پروسه مخلوط کردن تغییری نکردن، فقط مقداری آب جذب کردن و با خمیر چسبناکی آغشته شدن. لقمه نمایشی های آماده رو داخل ظرف دیگه ای میریزیم، روش رو سلفان میکشیم و میذاریم یخچال تا روز بعد. بعد از 12 ساعت استراحت برای درست کردن خمیر زمینه‌ای یا خمیر فارش کالباس خشکمون، مرغ چرخ شده رو که میتونه از قسمت سینه، ران و یا ترکیبی از هر دو باشه رو به همراه سیر از 2-3 ساعت قبل داخل فریزر میذاریم و بعد به مدت 30 ثانیه با هم میکسشون میکنیم. بعد فسفات کاتری، نمک و نیمی از پوره یخ رو بهش اضافه میکنیم و میکس کردن رو به مدت 1 تا 2 دقیقه دیگه ادامه میدیم تا یک خمیر کاملا نرم و لطیف و سفید رنگ داشته باشیم. حالا همه مواد پودری رو غیر از نشاسته گندم به ترکیبمون اضافه میکنیم، یعنی شکر، استابلایزر، شیر خشک شور، ایزوله سویا و همینطور گلوتن و ادویه مخصوص کالباس خشک رو به همراه مابقی پوره یخ و میکس کردن رو به مدت 30 تا 40 ثانیه دیگه ادامه میدیم تا همه مواد با هم ترکیب بشن و حتما ما بین تایم میکس کردن 1 دور دستگاه رو خاموش میکنیم، مواد رو دورگیری و زیر و رو میکنیم تا موادمون یک دست بشن. میزان روغنی که توی دستور ذکر شده و حتما باید روغن پخت و پز باشه و نه روغن سرخ کردنی، از 1-2 ساعت قبل داخل فریزر میذاریم تا کاملا سرد بشه. بعد به آرامی و در حین میکس کردن بقیه مواد به ترکیب اضافهش میکنیم. توی این مرحله بعد از اضافه کردن روغن باید میکس کردن رو تا جایی ادامه بدین که ترکیبتون کاملا سفت، نرم و لطیف و یک دست شده باشه و وقتی با لیستک از ترکیب بلند میکنید کناره هاش حالت تیزی داشته باشه. حالا اگر دوست داشته باشین خمیر زمینه ایتون کمی صورتی تر بشه، عصاره پاپریکا به همراه کمی اسانس دود و به عنوان آخرین ماده نشاسته گندم رو اضافه میکنیم، کمی زیر و رو میکنیم و بعد برای 30 ثانیه آخر دستگاه رو روشن میکنیم. اگر چیزی به دیواره ها چسبیده بود حتما ما بین تایم مخلوط کردن 1 دور دستگاه رو خاموش میکنیم، مواد رو زیر و رو و دورگیری میکنیم تا کاملا ترکیبمون با هم یک دست بشه. حالا خمیر آماده رو که باید درجه حرارتش چیزی بین 5 تا 6 درجه سانتیگراد و دیگه حداقل کمتر از 10 درجه سانتیگراد باشه رو به یک ظرف بزرگ منتقل میکنیم تا بتونیم لقمه نمایشی های گوشت رو که از دیروز عمل‌آوری و طعم‌سازی کرده بودیم بهش اضافه کنیم. قبل از اضافه کردن لقمه نمایشی ها به خمیر زمینه‌ای نشاسته گندم رو که از ترکیب دیروز نگه داشته بودیم با لقمه نمایشی ها مخلوط میکنیم. بعد گوشت های لقمه شده رو به خمیر زمینه‌ای مرغ اضافه میکنیم و با هم ترکیبشون میکنیم. میزان مغزی اضافه شده به خمیر زمینه‌ای به سلیقه شخصی شما بستگی داره. اگر میخواستید میزان لقمه نمایشی های کالباستون بیشتر باشه میتونید تمام مواد دستور لقمه نمایشی ها رو به هر نسبتی که دوست دارید بیشتر کنید، یا اگر میخواستین کلا میتونید حذفش کنید یا به هر نسبتی که دوست داشته باشین کلیه موادش رو با هم کم کنید. ولی این میزانی که من استفاده کردم تقریبا یک کالباس متعادل و خوشمزه رو به ما میده. حالا بر طبق روال همه ویدیوها مواد خمیر کالباس خشک رو داخل قیف پلاستیکی میریزیم و سعی میکنیم بین لایه هایی که از مواد داخل قیف میریزیم هوا و حباب باقی نمونه.
بعد با قیف چند مرتبه روی میز ضربه میزنیم و سعی میکنیم اگر حباب و هوای لابلای مواد مونده خارج بشه و یا حداقل به قسمت‌های کوچکتر شکسته بشه تا بعد از پخت سوراخ‌های درشت داخل محصولمون نباشه و بعد مواد رو داخل کاور پلی‌آمیدی که از نیم ساعت قبل داخل آب گرم خیس کرده بودیم تا حالت ارتجاعی بیشتری پیدا کنه پایپ میکنیم. دوباره سعی میکنیم با ضربه زدن کاور رو هواگیری کنیم و بعد دو سمت کاور رو میپیچونیم و با یه نخ محکم گره میزنیم. فشردگی مواد داخل کاور به حدی باشه که وقتی با انگشت محکم فشار میدیم فقط 1-2 میلیمتر فرو بره. اگر خوب مواد رو داخل کاور فشرده نکنید کاور کالباس بعد از پخت و سرد شدن حالت چروک به خودش میگیره. برای پخت هم میتونید با توجه به جدول ویدیوی قبلی و روشی که برای پخت انتخاب میکنید تایم مناسب رو انتخاب کنید و کالباس رو بپزید تا جایی که دمای مرکزش به 75 درجه سانتیگراد برسه. تایمی که توی جدول مشخص شده برای پخت با دمای 80 درجه است ولی میتونید دمای فر رو تا 100 درجه هم زیاد کنید که متناسب با اون زمان پخت کوتاه‌تر میشه. من خودم معمولا دمای فر رو 90 تا 95 درجه سانتیگراد میذارم و زمان پخت تقریبا متناسب با پخت توی آب 80 درجه میشه. بعد از پخت بلافاصله کالباس رو شوک حرارتی میدیم و بعد 12 تا 24 ساعت داخل یخچال استراحت میکنه تا آماده برش بشه. اینم از کالباس خشک حرفه‌ای ما با بافت عالی و مزه استثنایی. امیدوارم درستش کنید و در کنار عزیزانتون نهایت لذت رو ببرید. امیدوارم همیشه شاد و سلامت باشید و در مسیر پیشرفت.